دوستا و قومای گل سلام. یک چند عرصه موشه که قومات دمانی مختلف دوران کسته از ما ریکوست کرده که یک دنه ریزه ویدیو جور کن برای امزی نوجوان قوما. وجهش از خاطر ازی است که اونا سوچ منه یک چند دنه نوجوان دوستا خاص طور پر چند دنه تینیج که در کویته خدا بیامرز شده وجه از نکسته امی درینک استینگ کسته امی نوشابه استینگ است. دیگه ما خو د امریکا شدم ما مطلب خبر نیم که نوشابه استینگ وشم نکدم راست شو بگی مطلب فوتواشش کدم برای سوشل میدیا وش کدم مردم پست ندواره چکب میزنه لیکن ما خود مکسته نوش کدم نکسته اورا اوچی کدم دیگه از خاطر ما کسته درباره زون نوشابه مخصوص که ندارو گپ میزنه ما خبر نیستم زیاد. البته دوستا کسته ریکوست کردم که شما یک دنه ریزه ویدیو جور کن برای نوجوان دوستا و زمزو خاطر اینی ویدیو کسته درباره از ناست. البته ای خو مطلب جایز منی است ای باید کسته یکو دنه دکتر کسته باید مشیشتنجی ویدیو جورم کرد خاص طور پر یک آدمی که ماهر امراض قلبی است یعنی یکو کاردیولوژیست کسته باید برایش کسته ای ویدیو جورم کرد. لیکن چرکی دوستا ریکوست کردن چند دفعه کسته ما اول نه دو سه ریکوستی در ذهن از می ترامات کار ما شاید کوالیفاید نیستم برای زی فیلد برای زی موضوع کسته لیکن چرکی ریکوست مسلسل مات و ما سوچ کردم شاید کس میدان نی دیگه بلکه ما مطابق واسه خود کسته یک دنه ریزه کسته کوشش مونم جور کنم. خب دیگه ما خو گفتم ترکی نمونه ویدیو شروع کردم که ما خود ما استینگ که اینا گپ شمیزنه ما خو اکسیس ندارم مطلب در دیسترس از ما کسته نی. البته در مقابل از او کسته ما یک انرژی درینکسی در اینجا خب مختلف برنداش است. یک دنه کسته ما آوردم که قد خود خیم روز برای که شمار نشو بدم و برای نوجوان دوستایی مطلب مقصد از ما کسته یک آگاهی والا کسته ای ویدیو است. نه دیگه ما میخوایم کسته شمار نشو بدم دیگه این مطلب شما ارتوخ کن ما تبلی علفش دادم برای کسته کم علف هم دارد از منی فریج پرو بداشته کم چیزام دارم ما نزدیک میرم بخشش باشه بلش کم علف داره چرکی زمانی فریج که تو بدرن یخ کسته بزو آوشی ایتر عرق منه نه چرکی دو بیرو کم گرمه دیگه بس بلیشی مو گراس کٹ کرده دی علف کسته اینچ که نه کٹ کرده بزو کسته کم گراس هم داره بخشش باشه از ولیاس. لیکن ما میخوایم منیزی کسته شموره صرف یک نمبر اول خود زیر نشان ما مطلب کلوز میرم که شما تو کن مطلب یک سلسیس مطلب برند ازی کسته دیگه مطلب منیزی چیز که ما شمور میخوایم نشان بدم یعنی است که مطلب منیزی مگه سلسیس بدین اینجا لکایه لیو فیت یعنی کسته برای ورزشکارا است یعنی مطلب یک انرژی درینک است یه استینگ ما شمور گفتم دیگه ما خبر نیم چرا که مردم کلو بدگویی شروع مونه دیگه ده استرس از منی کو چنگ است لیکن وس خاندانی انرژی درینک است بدون خاطر ما یک دنه از صحتمندترین چی انرژی درینکس پالیش مردم که منیزی کسته شمور نشو بدم که اینی خود خورده از برای زومنم گیاری کسته برای صحتمند آدم یعنی مطلب طور پس پوشچی نشو میده که مطلب ایرم موگم که مطلب چطور کار منه انگریدینس شرکسته شمور موگه کیار منیزی کسته یعنی منیزی گر شما توخ کن موگه منیزی کسته یگو هایو نو های فرکتوز کسته شوگر منیزی کسته نیه منیزی کسته اسپارتم هم کسته نیه توخ موگه نو اسپارتم و زموتر موگه منیزی گو آرتفیشیل کلرینگ هم نیست اوتر که مطلب شما منی استینگ کی رنگ سرخش که میگره و خاص خاطر ازی که مطلب منیزو آرتفیشیل کلرز داره لیکن منیزی کسته دیگه موگه که منیزی کسته چای سوز است اگر ده شما کسته توخ کن منی لیبل شی مطلب شما آنلاین هم کسته منیزی چک میتونین جینجر است بزگو اقسام سید است که مقصد زوی هیترا که موگه او کسته باڈی طور کسته گرمی میده مطلب بریک داون ندیگه طور انرژی میده ستروی زو لیکن باوجود ازی که مطلب ای انرژی درینک دینوان یزی میگره که مطلب توی رو بخار بورو کسته ورزش کنو یعنی میتر خو درو کسته چیزانه لیکن منی امزی یعنی ما خود از ما کسته نمخورم ما خود از ما کسته نه انرژی درینکس مخورم نه کوک مخورم نه پیپسی مخورم نه از البته بعض اوقات که قوما یگو تیم یک جای کی مشه از خاطر ایدی از خاطر چیز یگو جای کی موره یگو فانتا کی بال نه مطلب ما یک روز خود خورا آزادی میدم که بخورم یک چند دانه یک دانه دو دانه سه دانه کسته لیکن مقصدی گب از ما اینجا چیز است مقصد گب از ما است امی که خود خورا
یک از هیلدیست انرژی درینکس میگم. من از اینکه ما شما رو میخوایم یک چیز کست نشون بدم برای دوستا که است کم حوصله کنین. ما کوشش ویدیو مختصر باشه. او اینی چیز است که مطلب اینی نمبر اینی چی کست گردسته از ما شما رو نشون داده بیتنه بله سر نخون کست شما توخ کن. اگر وش نکردین ما کست برایش میخوانم. من از این کست لیکای کیفین کانتنت بازمور کټه لیکای که توخ دیگه چیزار کست انگریدینتس شینیج دتایه لیکن بله سر شینیج لیکای کیفین کانتنت مثلا برای از کست کلوچ کیفین کانتنت چی قصد 200 میلی گرم دیگه ما میخوایم تو خینی مطلب یک دونه کین خو مطلب من از میگه 200 میلی گرم ما میخوایم برای دوستایی که سرش خلاص نمیشه برای از کست نشان بدم. دیگه ما بوتلی پیپسی کینی پیپسی یا کینی یگو چیزا نداشتم لیکن ما دم قابلش کینی فانتا آوردم خو دیگه حساب کنو اسپرایت دیگه تو خنال مطلب منی نزی 200 میلی گرم خو ایخ اسپرایت فرض کنین که امی کین کسته منی نزی پیپسی هم بود یا کوکا کولا هم بود خو دیگه منی نزی کسته مقدار منی ازون کیفین زیاده نه مطلب منی پیپسی منی کوکا کولا کیفین زیاده دیگه نال شما منی از اینکه 200 میلی گرم کیفین داره منی از اینکه است برابر چیز میشه برابری 5.5 برابر اینزی کین مطلب منی اینزی کین فرض کو اگر پیپسی و دیگه پیپسی نه دیگه فرض کو اگر پیپسی یا کوکا کولا بود مطلب تو اگر 5.5 دنیزی مخوردی 5.7 دیگه ما مطلب 5.5 حساب منم کامل حساب منم مطلب تو 5.5 دنه کینی پیپسی بخور برابر اینزی یک دنه کین اینزی میشه کیفین مقدارش کسته یا که تو کسته یک دنه انزی بخور برابر 4 دنه تی بی ایکس کسته ما اردم برایشم تو یک دنه 2 دنه 3 دنه 4 دنه دیگه نال تو منی هر انزی یک دنه تی بی کسته 47 میلی گرمی چیز است کیفین است 47 میلی گرم منی ازی 200 دنه است دیگه باوجود از این نال مطلب ما 4 دنه انزیر که ما بگیرم 4 دنه تی بی که ما بگیرم بعضم مقدار کیفین که منی ازی است از سر از 4 دنه تی بی هم زیاد میشه دیگه دوستا ما دخانه کسته یعنی شاید شما خندهشون باید لیکن حقیقتی است که ما یک دنه کیتلی در ازرگی که ما چینک میگی چای جوش میگی دیگه ما منی پور یک دنه چای جوش کیتلی یا مثلا کسته چای جوش کیتلی یا مثلا چینک هر کدامش که شما قبول دارین ما مطلب منی پوره زو کسته پورهش راو جوش منی یک دنه تی بیگ مینداختم وجهش چیز است که ما میخوایم کیفین از او کسته دایلوت شونه یعنی مقدار از او کسته دایلوت مطلب شه آوگیش نه یعنی چیزا کسته دیگه ما چر که گفتم که ویدیو کسته برای عام آدم است ما برای آدمای پروفشنال نه گفتم که باید گو دکترم بود شما رو میگفت لیکن ما از خاطر زومونم که ما نمی چر که کیفین کسته چیکار نه که تپش دل تو را یا در انگلیسی که ما میگه هارت ریت کسته هارت ریت تو کسته بسیار تیز منه دیگه امزو خاطر کسته موخ میخوای تو مطلب بیدار شنی مثلا ما امتحان دارم مثلا ما کسته میشن میخوانم یا مثلا کارم آدم مندشتم بس ما برای ریلکسیشن که بشک یک کتلی رو پرو چیزا خمونم لیکن مو از خاطر یک دنه چیزا کسته بنیشی یک دنه انزی تی بیگ مینداختم بس تو کم بیدار مونه بس تو یک مطلب تو امتحان داری یا تو میخوانی تو فوکس میله کم تیار میله لیکن تو دوزه چی بسیار لوه چرا ما منی پوره چینک صرف یک دنه انزی انداختم خالی یک چینک از مو کسته 8 دنه کپ یا 10 کپ کوبی چای میشه دیگه او فول آوگی از بس که آوگی ذره دی بوره یا ذره دی مఠایی یا ذره دی چاکلیت یا ذره دی کوئی چیز دیگه نمیشه قچی گو کیک گو چیز شیرین که تو بخوری او را چرا کرنگی آورید تقریبا کسته لیکن او صرف برای چیز که تو مطلب کم مندگیت بار کنی یا تو اتنشن بیلی یا تو بیدار نگاه کنی اگر تو مثلا کسته تو ذره دی گو اکتیویتی کسته تو داره دیگه مثلا دوستا شاید تر توخ کنه که یار تو چای است بسیار آوگی هان مطلب ما از قصدن آوگی میلم چرا که ما هیلت والا نقصانات چرا کسته خبر است خب بس انال برای دوستا کسته ما مطلب مزید منیزی کسته کم چیزای دیگه مسته لیکن ما از کی پیش برم ما کسته یک چیز دیگه کسته شما رو میگم دیگه خب ما خو گبی کیفین تبال زدم لیکن ما مقدار شما رو نگفتم که مطلب تو یک انسان در یک روز مطلب کسته یک انسانی صحتمند یک روز مطلب چی قس کیفین گرفته میتونه تب ما شما رو نیر نشود دادم مطلب منیزی کسته 200 میلی گرم بده مطابق FDA کسته مطابق ازنا کسته اینا درو مطابق امریکایی مطابق حساب کنه حکومت چی دیگه که صحت میاد مردمار کسته که تو منه ساده زبان میگم او کسته مگه تو در یک روز کسته تو
از safely که تو میتونی تو 400 میلی گرم، یعنی صرف تو 2 دانه انزی تو خورده میتونی. 2 دانه انزی از 2 دانه که تو زیاد کنی تو چانسی اووردوز است. دیگه اووردوز شما تمامیشون کسته چیزایش کسته خبرن. عالم مطلب متر کی من کویته کسته چندن نوجوان کسته فوت شده. اینج منی امریکا کسته یگو بچه 16 ساله کسته از نورت کارولاینا کسته. امزیاله در مختصر وقت چندن که امزی انرژی درینکس که خورده ده بزو کسته ممره. بچه که ممره بزور مطلب دکترها که مطلب شر چک نشما آنلاین هم چک میتن ولی یوتیوب هم است نیوز خبرش کسته. به دکترها که چک نتونه منی دیل ازی کسته گو ساختاری ولا خرابی نداره، یعنی استرکچر دیلش صحیح بوده، یعنی مطلب دیلش گو خرابی نداشته، رگایش گو جایش بند نبوده، مثلا یعنی ناجوری دیل نداشته. گو قسم ناجوری که مطلب تو بگیار از پیش گو ناجوری دیل داشته یا مثلا کسته رگایش گو مسئله داشته که مثلا کسته کشته ده، نه بچه فول صحتمند مطلب گو علامت ناجوری نداشته. لیکن قسکولو درینکس که چانک مخوره مطلب می کیفینیتید والا کسته وزو کسته باعث مرگ زوم شه. بزو دکتر که مطلب شما من نیوزم تو کنو که مطلب درو اکسپلین او مطلب کاردیولوژیست است، یعنی ماهر امراض قلب است او دکتر کسته بزو کسته مگه که مسئله کجای مسئله بلی بجلی دیله الکتریسیتی دیله. شما خبرن که دل که پمپ منه او مطلب از خود خو الکتریسیتی درنه علم شما نمیخوایم کلاس زور کسته سمجاو کنم یکو دن پیس میکر کسته درنه د بنیادی بجلی زو کسته دل کسته مطلب پمپ منه بزو کسته خود خاص ریدم داره. بس بعض اوقات که الکتریسیتی سیستم زو خراب میشه شما نوش من ای سی جی منین شما الکتروکاردیوگرام که منین شما بزو بعض اوقات ورتون مطلب شما رو نشوب میدنه که اگر ریدمش برابره یا بعض اوقات که کلو تیز است ای فیبریلیشن داره مثلا کسته دینوان یک مثال کسته داره یا بعض اوقات کسته دل تیز رفتارش از نرمال که تیز نور تیکی کاردیا هم یا مثلا کسته از رفتار کم است بریدی کاردیا هم مطلب اینج کسته ای فیبریلیشن که مثلا دل کی نرمال ریدم نداره اینا تو هم مسئله چیز است، مسئله بجلی است. دیگه ایم که است فرم مثال تو کیفین که تو مخری بازی چیکار که دل تو رفتارش کسته زیاد نه اون مو کسته یا ای طریق حساب کنو که بله بجلی سیستم شرکسته او چیزا منده ساده زبانش مورد رو میگم. بعض اوقات که کیس میتن تو اورلود کنه یعنی بجلی نظام شو قضا اورلود شنه که دل تو استفاده کنه. دیگه مطابق دکترها کسته مطابق از کاردیولوژیست کسته این کیسا کسته ریر است. ریر مطابق ترست هیچ نیست که مطابق کس کی کلو انرژی درینک خورد واقعی کسته بومره مطابق کم نایاب است یک کیسا لیکن موشه چانس زی است که موشه. دیگه لازمنی زو نایاب کیس یا مطابق لازمنی زو نادر کیسا یا فرمسال لازمنی زو ریر کیسا اگو کس میتونه باشه از خاطر زو میتونه باشه که مطلب اگو ذره دیگه پری کندیشن نداره این ترنی که تو بگیار ما او آدم عمر رسیده مطلب منیزی چانس زیاد است یا ای فرمسال دیابتیک داره چانس زیاد است یا فرمسالی دل شوال خرابه کو چانس شکست زیاد است یا فرمسالی چاق است چانس شکست زیاد است. نه گفتم که بچه فول صحتمند بوده گو کندیشن نداشته گو جسمانی گو چیز کندیشن نداشته دیگه وقت کم زیاد که خورده اون برای دل شکسته چیزا ماده. دیگه امزو خاطر دوستا کسته یکی مثلا گاز من مردم هم گفتیار مو پیپسی مخوری خب پیپسی هم مطلب منش کیفین داره گفتم که مطلب منیزوز منی پوره یک کین ازی کسته مثلا اگر پیپسی باشه 34 میلی گرم 200 نیه دیگه. پس امزو خاطر اگر تو قد نانم که تو مخوریم فرمسال مردم رواجگامی بود نه فرمسال اگر دمیمانی هم رفتی تو پالیو تک دنه پیپسی میل یک دن کوکم میل تو که مخری مطلب قد زیاد نیه دیگه مطلب تو چانسزی کنه تو 2 3 دنه 4 دنه 5 دنه بوتل شم که تو بخوری ونی سیف رنج تا 8 دنه شرم که تو بخوری تو ونی سیف رنج است. معنا میگم که 8 دنه بخوری چرا تو خود نقصان میده لیکن ما خالی میگم تا 8 دنه شم که تو بخوری تو ونی سیف رنج است. لیکن یه زیاله کنار تو 2 دنه که تو مخوری چیزام شه بزورم خاص طور پر دزی کیسا یا ازرگو کی بعضی زیاشی کی موشن دی مگه بچا فوتبال رفته از فوتبال بازی بعد اینا کسته بال شده گو استینگ خورده باز زیاله کار خال مسئله چیز است. دیگه نال مثلا هر بچه‌ای که نوم داوم میخونه یه مقص بیولوژی خبر است که تو مطلب منی نروس سیستم انسان یا نظام اعصاب انسان کسته دو رنگ است. یک شکست مو سیمپاتیک میگی مزور کسته حالا معنا میخوام شما ترمینولوژی بگم در ساده زبان کسته ور فایت اند فلایت والا کسته میگه. فایت اند فلایت مطلب چی است؟ فایت اند خودم خبرن جنگ میگه فلایت مطلب تو طاقتور میگه. دیگه هیچ چیزی میشه یه اوت میشه که فرض مثال یک
آدم که مطلب در استراب باشی، یعنی در منی استرس باشی، یا فرض مثال تو بازی مونی رنگ فوتبال وری تو در منی گو سرگرمی داری یا که جان تو در خطر باشه، در اون صورت که است نظام اعصاب تو که است بعضی نظام جسم تو که است بند بونه، شت داون بونه، تا که مثلا او اکسیژنی که ضرورت داره، انرژی که ضرورت داره اور برای دل تو ببره، برای دماغ تو ببره، تا که دماغ تو الرت بونه، دل تو که است کیستیز پمپ کنه تا که فرض مثال که است خون و اکسیژن در منی پوره مسلز تو برسه، تا که تو مطلب اگر جنگ باشه یا تو باشه در دوسرا جان تو بچاوش نه، چرا که جان تو مزیل خیال که تو جان تو در خطره دیگه. و زمزو خاطر که است اونجی کدنی تو مثلا که است گردای تو موش منی که چیزا که است گرده تم که است اوور تایم کار نه، دل تم که است اوور تایم کار نه، دماغ تم که است اوور تایم کار نه، زمزو خاطر رفتار دل که است تیز میشه. دیگه یک نظام باز در مقابل از او که است دیگه نظام اعصاب انسان که است اور پراسمپاتیک میگه یا اور پر مثال ممکن ریست اند دایجست تو مثلا تو که خاو که موشی باز دماغ باز خونه که است خودش نه دماغ تو خاو دیگه، دماغ تو که است سلو میشه، دل تو سلو میشه، پر مثال گرده که است سلو میشه، باز خون تو توجه انرژی جسم تو که است طرف نظام هاضمه تو میشه، تا که مثلا که است نان را هضم کنه و مثلا ریپیر کنه، مثلا من جان تو که بریک داون شده اونار که است اونا جور روست و جور و غیره که است کنه دیگه. مثلا دیگه تو که مثلا جسم انسان که است انرژی خور که است برای که مصرف کنه وسایل خور ریسورسز خور که است اور پریورتایز نه، یعنی اولویت میده که مثلا تو در کدام جای تو مندگی تو خواهی یا فرض مثال تو بازی نه دیگه علی بچه که مثلا تو موری تو که بازی مونی خود تو آلریدی دل تو که است تیز رفتار دل تو تیز نه، چرا که مطلب گفتم که اون نظام اعصاب تو که فایت اند فلایت والا که است او دیگه نه صرف دل تو رفتارش تیز نه، منی دماغ تو که است خون که است درو میرسه که دماغ تو الرت بمونه، بس دیگه بس از بعد تو که تو که فوتبال بازی که آلریدی رفتار دل تیز، بس تو که بیا بس بلیزو که است که تو کیفین بخور، مثلا که است گفتم یک دانه انرژی درینکس مخور ورم 200 دانه برابر 5.5 دانه زکینی چیزا که است مطلب استینگ که تو مخوری دیگه حالو خو مطلب رفتار دل تو فول تیز ما، شاید باز بچه که است ترسوش نکار ما تشنش مو که است ایر دوران بازی مو دیهایدریت دیر مو بخوری که است آو جان مو که است برابر شنه، مسئله درسته که کیفین که است تو مزید دیهایدریت نه، او د جایزی که تو آو که تو مخوری مثلا تو استینگ بخوری انرژی درینک بخوری تو خیال تو ریهایدریت میشی، تو ریهایدریت نمیشی تو دیهایدریت میشی، از خاطر ازو که او کاری دایورتیکس را که است اون دایورتیکس مطلب شسته که پیشاب آور د زبان نظرگین شنده نه مثلا که است گلاب درویشم بخشش باشه مطلب ما استعمالم مطلب تو که پیخانه موری بریزی که تو شاش کنی اور دادرگی جواب چای مگه جواب چای از خاطر چیز چرا که چای که است منش کیفین داره نه دیگه، تو کیفین که است رنگ دایورتیکس کار نه، یعنی تو پیشاب تو بدر رینه بزمزو خاطر تو که چای مخوری تو جلدی پیخانه رینه، خو از خاطر چیزه که مطلب او کیفین که است دایورتیکس است، بس تو که شاش نه او جان تو برو در میشه دازو تو چیکار تو دیهایدریت نه دیگه. بس اینجا که تو مثلا بچه که از فوتبال مایه از اول رفتار دلش تیزه یک استینگ مخور اور که است رفتارش فول تیز نه، بزن مو چانس ازی است که مطلب حساب کنو که بجلی نظامی دل تور که است اوورلود کنه دازرگی که است همونطور که در کویتا نمیشد که یک دفعه اچانک بجلی کمزور میشد، بجلی اچانک که تیز میشد تو ممکن که تیوی رو درد ده افر مثال فریش تو درد ده بس اینجا هم زوالا میشه دیگه. مثلا تو که آلریدی بازی که رفتار دل فول تیز بلیزو که است یک اچانک فول کلو مقدار کیفین بخور خب میدانه که بجلی نظامی دل تو را خراب کنه، دل تو که است اچانک چیزش نوا چانس ازش نو گفتم که تمامی نمیشه، ریر است، نادر است، کمیاب کیس است، لیکن چانس ازی است که شونه و چند از این نیست که مطلب تو در کدام عمر است، در کدام کندیشن است، در اگو کسر که است قچی پاسیبیلیتی است. بازم خاطر احتیاط که است لازمی است دیگه. نوجوان دوستا که است پیغام از ما صرف می اگر ما مطلب برایشم کامیاب کرده باشم برایشم شمور خالی نشو دادم دیگه، ما دیگه اینگریدینس شر نگفتم، ما صرف برای کیفین خاطر زوردم که ویدیو که است ساده باشه، سیمپل باشه، منی دماغشم بشنه دیگه. ما مختلف مثال آوردم، تی بیگ را شمار نشود دادم 4 دانه تی بیگ که است دوباره ریپیتون سمراج برای دوستا که در ذهن چی باشه دیگه. نال مثلا یک دانه زی برابر 4 دانه زی تی بیگ دوباره که است نشون میدم، یک دانه زی برابر 5.5 دانه زی یک هم نی یک مطلب سپرایت هم نیزو کیفین قزنیه سب ما توقع منیزیم که است
مقدار شیر مطلب ما خالی میخوایم کست نشو بدیم اینجا اگر کست نشو میده مطلب ما منیزی مقدار شیر کست نگفته منیزی نو کیفین مطلب منیزی کیفین نداره چرا که اسپرایت است لیکن منی پیپسی کسته اگر پیپسی باشه منیزی کسته 34 چرکین تو خیر منیزی موگه نو کیفین کسته لیکن منی چیزه کسته اگر تو پیپسی یا کوک بخوری منیزو کسته 7.5 بخشش باش 5.5 برابر 5.7 دنه اینزی کسته میشه پس احتیاط کن دوستا کسته به جای ازی که مثلا کسته شما یا گو انرژی درینک مخورین یا گو چیزا مخورین ساده چای یا فر مثال کسته از او قدم بهتر جوس کسته بالکن کسته بیگر منش بوره نندختن ساده از ورزش بعد مثلا به قسمتی یک چیز دیگه که ما نوت کردم است که یک رواج است نه یک رواج کلچر حال دیگه گاز مان فر مثال یک میمانی که مشد قد میمانی یک جای مردم ساده چای میورد دیگه یک چای سوز یک چای سیاه که میره او بسیار خوب رواج است یک ساده چای دیگه اینال مثلا دور از بعد رواج شده که مثلا تو کولد درینکس بر دیگه بزونو کسته کم بد رواجه بس بعضا مطلب قابل قبول است تا قدر مطلب قابل قبول خود زیلی از نیک چرکی مطلب اگر کیفین چی کمه لیکن شوگر شي بزیاده لیکن مسئله ترست که بعضم تا قدر تو مطلب یک دانه بگیری خیر گو روز که است فر مثال که است تو بگیار میمانی امروز خیر ما مثلا لیکن ای که مثلا تو قد نان یک جای تو بگیری انرژی درینک بخور رنگی کوک و پیپسی وری ای بسیار غلطه بسیار زیاد غلط است چرا تو سرنان خوردی تو رنگی آور بزو چینی بس تو خونم که یک دانه دو دانه دیگه مزورم اگر تو چشت خوردی یا شاو تو بخری بس خو لیمیت خورد تو تیر کده چرا لیمیت است تو توتال دو دانه دیگه در روز بس امزو خاطر که دوستا ما دیگه اینگریدینتس گفتم نگفتم ما صرف بریم یک ایسیش گفتم تا که برایشم که ساده باشه لیکن برایشم نقصان چه زیاد است امزو خاطر نوجوان دوستا مطلب ما گزارش میتونن گزارش از می است که از چیزا خود دور بین طرفی قدرتی چیزا بورن مثلا میوه که د پیش ما گاجر باشه سیب باشه آم باشه امرود باشه مالټا باشه همونا دو سه دنیش کست میکس کن گرایند کن بلندر کن جوسر گنه در بلندر ریزه کست ملاوم شما زیاد مرف کشمور کست بایر میورد من شو میدادم فول ارزان قدیست خو منی کاسه جوسر نمیخواه ار میوه که پیشم باید قد سوزی گرد میتونین امریکایی خو یقین شما گشنیز و چیزاره کستن گشنیز و پالگ و یعنی چیزارم کست جوس کده مخوره دیگه مثلا ساده دیگه من یک دانه کاسه که تو بیندختی نمزو جوس بلندر که تو دست خو میگیری فول ارزان تو میلاوم شه بجلی والا کست بلش بیل یک لازه کست برای تو بلند هر میور که تو بگیری کٹ کٹ کنی ریزه منش بیندختی دو سه میور گرد کو جوس کنه هم مزدار است هم چیز است مثلا این است که او ایسی فرهنگ مونیه نه ایسی کلچر مونیه که مطلب طرف قدرتی چیزا طرف نیچرال چیزا دیگه نال مثلا اینی مردمامو گیار که تو بچای ریزر سمجاو کن نوجوانار کست بریش ویدیو از مردمان تو قدم ده قراری کست دیگه امزو خاطر اثرات از این محدود است امی گبار که ما میزدم اگر علمای دین دی کست شاید تاثیرش کست بسیار زیاد شونه امی گبر که فرم سال اگر گو امراض قلب والا ماهر است و د گو اسکولا کست بوره من اسکولا بوره کست بچار بوگا د سپورتس گراوندا کست بوگا حتی که د امام بارا کست بای بله ممبر بشنه چی دکتر بشنه چی عالم بشنه اردوشیا کست بشنه سمجاو کنه که بچار کست یک وبار کست سمجاو کنه و اونایی که مطلب کاری فرهنگی نه دیگه نام کست بشنه یاره بوگا می چیزایی که مطلب مصنوعی نه دیگه المانی معاشره که ما حسی فرهنگ ما میشه تو باید خلاف از نایستاده شنی دیگه می چیزا کست از منی رواجه از منی حسی معنیای خو از منی دوستا که یک جایی میشه از منی چیزا کست بد حساب شونه یک چیزی که منی فرهنگ تو از شی نفرت شونه از شی بد حساب شونه مردم بد خیال کنه باز اونمو کسته او که یک دفعه منی معاشره رواج شد بازو کسته تمام شی از تمام از او کسته محفوظ میشه دیگه مزو خاطر خوب فرهنگم کسته موزره در ویسی خوب فرهنگ مو یعنی میشه که اینی چیزار کسته مو بد خیال کنی هر چیزی که قدرتی اور مو خوب خیال کنی فر مثال اگر تو د میمانی رفتی بگیار ما کسته کولد درینکس اور بگیار ما نمخرم برایز ما کسته اگر جوس میرین برایز ما کسته بهتر شاید میزبان شما اول شروعات بد بلگه لیکن یک چیز که رواج شد بزو خوب میشه فر مثال شما قد دوستای کستن آورد بگیار مو کولد درینکس خوش نداره نمخره دیگه یا انرژی درینکس نمخره برایز ما یک کپ چای سیاه بره یک کپ چای سوز کسته بره یک کپ شیر چای بره
یا فرم سال گو کبی جوز بیر اونو چیزار کستمو کست خوش میشه ورم جوزی که تو از دست خو جور کست زیادتر مردم چیزا بده اهمیت بده برایش نیچرال والا چیزاره قدرتی چیزاره دیگه نی چیز است که این صرف از یک ویدیو جور کدو از من نمیشه روگ نمیشه یوتیوب میشه که تیچرا خلافش گپ دیه که بابا خلافش گپ دیه علما کست خلافش گپ دیه اونایی که ماهر امراض قلب دکترای خلافش گپ دیه اونایی که سیاسیون از موست اونایی که من سیاسی پارتی است اونایی که من سوشل میدیا اینفلوئنسرز است یا پر مثال کست دانشورا از موست که مطلب فرهنگ سازی مونه مطلب فرهنگ از مور کلچری آینده از مور کست بنیاد چی میلونار جور دیگه نه باید تمام ش کست خلاف از نگب دیه بس شاید کست فرهنگ مگر تبدیل شونه بعضی کست یک گلوگ نوجوانار شاید مو بیتنی از جسمانی نقصانات یک گلوگ فامیلیار مو بیتنی از غم از چیزا کست مو بچاو کنیم امیدم که مطلب پیغام شم برای این پیغام برایش مفید بوده باشه تایمشون ضایع نشده باشه گو سوال گو تجویز د ذهن چم بود ضرور کسته دز ما بیرسن ما قچم وعده نمونم که دا اموتم سوال کردم एकदम جواب شدم چرا که زندگی دیگه مصروفیات زندگی از ما کسته خاص طور پر بنه آینده 3-4 ماه کافی زیاد است شاید ما بر وقت نتونم لیکن ایس سونیس که مطلب مرا چانس ملاوش ما کسته ضرور جواب شکسته میدم یک جهان تشکر